در زبان انگلیسی لغات زیادی هستن که به معنای خراب شدن هستن. با توجه به موقعیت و زمینه‌ای که میخوایم صحبت کنیم حتما باید لغات ما خیلی دقیق‌تر انتخاب بشن. بریم ببینیم که چه لغاتی در زبان انگلیسی به معنای خراب شدن هستن و چه جاهایی باید استفاده بشن. در حالت عمومی‌تر لغت بریک هستش که توسط نیتیو اسپیکرها به کرات استفاده میشه. بریک به معنای خراب شدن و یا شکستن ناگهانی چیزی هستش. مثلا My car broke yesterday. My car broke yesterday. خب انتظارشو نداشتم و ناگهان خراب شد. لغت اسپویل رو داریم. اسپویل خراب شدن و فاسد شدن غذا، یا بهتر بگیم وقتی که چیزی کیفیتش رو از دست میده. بیایید اینجا از لغت اسپویل استفاده کنید. مثلا The milk has spoiled. شیر فاسد شده. The milk has spoiled. لغت damage رو داریم، یعنی آسیب دیدن یا خراب شدن جزئی از کل. مثلا طوفانی میاد و سقف خونه رو خراب میکنه. The storm damaged the roof. The storm damaged the roof. جزئی از کل رو به نوعی اینجا خراب کرده. لغت روین رو داریم. روین یعنی خراب شدن، یا بهتر بگیم نابود شدن چیزی طوری که غیر قابل برگشته. مثلا The flood ruined the town. The flood ruined the town یعنی طوری خراب کرده که به راحتی قابل برگشت نیست. بریم ببینیم که برای خرابی‌های خاص باید از چه لغاتی استفاده کنیم. لغت، یا بهتر بگم phrasal verb were out رو داریم. were out فرسوده شدن یا از کار افتادن چیزی به دلیل استفاده زیاد هستش. مثلا ما از لباسمون، از کفشمون زیاد استفاده میکنیم و بعد به نوعی خراب میشن، یا بهتر بگیم فرسوده میشن. مثلا My shoes are worn out. My shoes are worn out. کفشام کهنه شدن، فرسوده شدن. لغت جذاب malfunction رو داریم. malfunction میدونید که mal اگه به کلمه‌ای بچسبه اون رو منفی میکنه. function یعنی چیزی که داره خوب کار میکنه. malfunction یعنی درست کار نکردن. بهتر بگیم وقتی دستگاهی، توجه کنید این لغت معمولا برای دستگاه استفاده میشه، وقتی دستگاهی دوچار اختلال فنی میشه بیایید از لغت malfunction استفاده کنید. مثلا The computer is malfunctioning. The computer is malfunctioning. کامپیوتر درست کار نمیکنه. لغت deteriorate رو داریم. deteriorate بدتر شدن تدریجی چیزی، فرسوده شدن تدریجی چیزی. مثلا حالش داره بدتر میشه. His health is deteriorating. His health is deteriorating یعنی حالش، سلامتش، اوضاعش رو به وخامت هستش. لغت دیکی رو داریم. دیکی به معنای پوسیده شدن و یا فاسد شدن که اکثرا برای غذا و یا بهتر بگیم مواد آلی استفاده میشه. مثلا The fruit is decaying. The fruit is decaying یعنی میوه در حال پوسیده شدن. از دیکی هم که میدونید برای پوسیده شدن دندان هم میتونیم استفاده کنیم. حالا یه وقتی شما رابطتون با یه نفر خراب میشه، ببینیم که باید از چه لغات یا phrasal verbی استفاده کنیم. Fall apart. To fall apart یعنی از هم پاشیدن، از هم گسستن، شکست خوردن. مثلا The relationship is falling apart. The relationship is falling apart رابطه آنها در حال از هم پاشیدن هستش. Go wrong رو داریم به معنای اشتباه پیش رفتن چیزی، خراب شدن یک برنامه و یا یک طرح. مثلا همه چی بد پیش رفت، همه چی خراب شد. Everything went wrong. Everything went wrong. پس وقتی که میخواید لغتی به معنای خراب شدن رو استفاده کنید، ببینید که موضوع چیه یا اون شی چی هستش.
مثلا برای اشیای بیجان از کلماتی مثل break، damage یا malfunction استفاده کنید. برای موجودات زنده، غذا و یا احساسات از deteriorate، spoil یا fall apart استفاده کنید. سرعت خرابی هم میتونه مهم باشه. گفتیم اگه چیزی ناگهانی بود بیایید از malfunction استفاده کنید. malfunction یا break. اگه چیزی به تدریج داره خراب میشه wear out یا deteriorate. چند تا مثال با هم کار کنیم. من فارسیش رو میگم، شما قبل از من انگلیسیش رو بگید. مثلا اون ماشین قدیمی کاملا خراب شده. اینجا داریم در مورد ماشین صحبت میکنیم. از فعل break میتونه استفاده بشه یا ترکیب break down میتونید استفاده کنید. مثلا the old car has completely broken down. The old car has completely broken down. جمله بعدی غذاهایی که در گرما رهاشن به سرعت خراب میشن. اینجا بحث غذا هستش. بله، از spoil میتونیم استفاده کنیم. The food left in the heat will quickly spoil. طوفان به بسیاری از خانه ها آسیب زد. The storm damaged many houses. The storm damaged many houses. میخوایم بگیم که آبروی او به دلیل اون رسوایی خراب شد. بهتر بگیم آبروش رفت. این یه چیز غیر قابل برگشت هستش. از فعل ruin استفاده کنیم. His reputation was ruined by the scandal. اگه این پست رو دوست داشتی و خیلی برات کاربردی بود، حتما به من بگو که بیشتر از این پست رو درست کنم و مهمتر این که یادت نره این آموزش رو با دیگران هم شیر کن.